عزیزم. ببینم تو اینجا چی کار میکنی؟ کی اومدی؟ همین امروز. بعدا همه چی رو برات تعریف میکنم احمد. ولی تو داشتی چی کار میکردی؟ چی برای داشتی به سر خودت میآوردی؟ نمیدونم تو چرا باید درست همین موقع میرسیدی؟ چرا بوده دیرتر نرسیدی؟ برای چی؟ برای اینکه دیگه زنده موندن من تو این دنیا چه فایده داره؟ زندگی آدم کثیفی مثل من که تا لباسش دوتا شد خودشو تا گلو تو لجن فرو میکنه، زن و بچهشو از یاد میبره، وجدان و شرفشو زیر پا میذاره، چه ارزشی داره؟ زنده موندن این آدم به چه دردی میخوره؟ من خانواده نازنینمو به یه دختر هرزی خاری فروخت، خودمو گم کردم، به صورت بهترین دوستم سیلی زدم. من آدم کثیفی هستم، من دیگه حق زندگی کردن ندارم. باید بمیرم، باید بمیرم. نه احمد، تو تنها مقصر نیستی، منم تقصیر کارم. منم تو زندگی زناشوییم خیلی کوتاهی کردم. فکر میکردم همین اندازه که به خونه و زندگی و بچه هم برسم وظیفه‌م رو انجام دادم، در حالی که تو رو فراموش کرده بودم. تو که نوناور من بودی، همه کس من بودی. من خواسته های جسمی و روحی تو رو نتونستم بفهمم، همین خودش گناه بزرگی بود. شاید اگه من وظایف خودم رو میدونستم، تو هرگز دنبال هوسرانی نمیرفتی و الان لب این پرتگاه نبودی. آره احمد، گناه منم کمتر از تو نیست. یعنی من لیاقت اینو دارم که منو ببخشی؟ آره، ما هر دو باید همدیگر رو ببخشیم. باید گذشته رو فراموش کنیم و به فکر آیندهمون باشیم. خدایا من چقدر خوشبخت. الهی قربون زن خودم برم، قربون زن ایرونیم برم، قربون برم الهی.